سلام به همه دوستای فیلم باز، امیدوارم حالتون خوب باشه. تو این ویدیو قرار 5 تا از بهترین فیلم‌های مختلف و جذاب رو معرفی کنم که برای آخر هفته بی‌نظیرن. از کمدی و درام گرفته تا علمی تخیلی و اکشن، این لیست یه ترکیب عالی از سرگرمیه. اگه از ویدیو خوشتون اومد یه لایک بزنید و برای دیدن ویدیوهای بیشتر حتما سابسکرایب کنید تا اولین نفری باشید که ویدیوهای جدیدمون رو میبینه. فیلم شماره 1 اینسپشن. یه متخصص دزدی رویا مأموریت میگیره تا یه ایده رو تو ذهن یه وارث امپراتوری تجاری بکاره. اون و تیمش باید از لایه‌های پیچیده رویا عبور کنن تا موفق بشن، اما ورود به دنیای عمیق‌تر رویاها خطرات مرگباری هم داره و تفاوت بین واقعیت و خیال براشون سخت‌تر هم میشه. ژانر این فیلم علمی تخیلی و هیجانیه و نمره IMDb این فیلم 88 و نمره راتنش 87. فیلم شماره 2 The Untouchables. فیلیپ یک مرد ثروتمند و فلجه که یه جوون بی تجربه رو به عنوان پرستار خودش استخدام میکنه. علیرغم تفاوت‌های اجتماعی و فرهنگیشون، این دو به دوستای نزدیکی تبدیل میشن که با هم چالش‌ها و محدودیت‌ها رو پشت سر میذارن و نگاهی جدید به زندگی رو پیدا میکنن. ژانر این فیلم کمدی و درامه و نمره IMDb این فیلم 8.5 و نمره راتنش 75. فیلم شماره 3 نایوز اوت. یه نویسنده ثروتمند پس از جشن تولدش به قتل میرسه و کاراگاهی به دنبال کشف راز این قتله و اعضای خانواده هر کدوم با انگیزهای پنهان مورد بازجویی قرار میگیرن. داستان با پیچش‌های جذابی که داره رازهای این خانواده رو فاش میکنه. ژانر این فیلم معمایی و جناییه و نمره IMDb این فیلم 7.9 و نمره راتنش 97. فیلم شماره 4 Catch Me If You Can. فرانک جوونی زیرک از هنر جعل برای زندگی در نقش‌های مختلف از خلبانی گرفته تا پزشک استفاده میکنه و یه مأمور FBI در تعقیب اونه و بازی پیچیده‌ای که بین این دو نفر آغاز میشه انسانو به دنیای هیجان انگیز کلاهبرداری میبره. ژانر این فیلم زندگی نامه‌ای و جناییه و نمره IMDb این فیلم 8.1 و نمره راتنش 96. فیلم شماره 5 مد مکس. در یک جهان خیالی مکس به گروهی از زنان تحت تعقیب کمک میکنه تا از چنگ یک دیکتاتور وحشی فرار کنن. در طی این فرار اونا درگیر نبردی پر از ماشین‌های جنگی و صحنه‌های نفسگیر در دل بیابان میشن. ژانر این فیلم اکشن و علمی تخیلیه و نمره IMDb این فیلم 8.1 و نمره راتنش 97. خب رفقا، امیدوارم از این لیست خوشتون اومده باشه و فیلم‌ها رو دوست داشته باشید. تو کامنت ها بهم بگید که شما کدوم یکی از این فیلم‌ها رو دیدید یا کدوم یکی رو بیشتر دوست دارین. لایک و سابسکرایب یادتون نره تا ویدیوهای بعدی رو هم از دست ندید. ممنون از اینکه تا اینجا با همون بودید. خدا نگهدار.